برگگول خنبر و غیر از پخته‌چینی شغلی دیگر ندارد. با قدری تا 150 کیلو در یک روز پخته می‌چیند. زنی چخان است لیکن در مکتب تا آخر تحصیل نکرده است. اویلادور است، صاحب 5 فرزند. امروز افسوس می‌خورد که برای چی در وقتش مکتب نخوانده است. خودم تا صنف 4 خواندم. دیگه نخواندم. چی با؟ برای که خیلی دستی اوچم من گرفتم، امی اوچم در پخته کار نکنه گفته در امی ادیر کار کردم. دیگه از مکتب برام می نخواندم، از پشیمان شدم برای که نخواندم. جلب زنان و دختران به مکتب امروز در دهات یکی از مسائل‌های روز است. کمیته کار با زنان و وایلای نزد حکومت جمهوری برای جلب نمودن زنان و دختران به مکتب در ناحیه‌ها با فعال زنان واخوری‌ها می‌گذرانند. این واخوری آنها در ناحیه فرخور میباشد. امروز در ناحیه ما فکر میکنم که قفامونی در از طرف دختران دیده نمی شود، چون که من رئیس کمیته اتفاق کسبه کارمندان معارف و علم ناحیه را به دوست دارم و موافق نقشه کاری حکومت ناحیه ما یک قطار زنان فعال ناحیه برای سفربر نمودن دخترهایی که از مکتب دور موندن، اینها اونقدر هم بسیار نبودن، همگی 22 نفر رو تشکیل میکرد. ما در جماعت ها رفته و پدر و مادران اینها واخری نمودیم و حاضر همگی از 23 نفر دختر همگی 3 نفر قفا مونده است. این هم به سبب بیماری. تمام این مشکلات در ناحیه ما قریب که حل خود را یافته است. در ناحیه واسه برای جلب زنان و دختران به تحصیل نظر به دیگر ناحیه‌های منطقه امکانات‌های خوبتر مهیا کرده شده است. در لیسه کسبی تکنیکی برای زنان و دخترانی که از تحصیل خفا ماندند کورس مخصوص تشکیل شده است. در این کورس دختران می توانند تحصیل نموده صاحب معلومات تحصیلات عمومی و همکسب گردند. قربانبی یار نظر و از شهر کلوب به این لیسه کسبی تکنیکی آمده اکنون تحصیل می نماید. من حواس خوندن داشتم، از بس که پدر مادرمون که کم زیاد بودن و هم مکتب که نقص میخوندم، هم مکتب که دور بود ما نتونستیم خونده. در مکتب 9 ساله ما 9 سال خوندیم و بعدی سالی 92 93 بعدی که سالی 92 جنگ شهروندی سر شد، بعد ما امکاناتی خونده نداشتیم در آن مکتب نوحه دوردست. بعد من اکنون شوهر کردم، صاحب 3 فرزند هستم. با خواهش کلانتران و با شوهر خودم مرا دستگیری کردن که در همین لیسه کسبی آموزشگاه تکنیکی تحصیل را دوام داده، هم درس گرفته ایستادم و هم کسب آموخته ایستادم و من خیلی خوشبخت هستم که و میخواهم که باز زنهایی که خانه‌نشین هستند دستور میدیم که اومده در همین درگاه تعلیم بیاموزند و باز با سطح زندگی خود را خیلی خوبتر کنند. در لیسه کسبی تکنیکی قربانبی و این همچین فونش در برابر فنهای تعلیمی هنری دوزندگی را از خود می نمایند. بعد ختم لیسه قربانبی نیت دارد و مکتب عالی داخل شود. اگر ارزوی عوض داشته باشی نه، برای که من اینا کش 36 با درآمدگی هستم، حالا همین ارزو هست در دل من، چون که من شکرانه میکنم که هم اویلادار هستم، صاحب 3 فرزند هستم. شکر خدا با دستگیری های مثال خسرو خوشتومنم. من خیلی خوشبخت، زن خوشبخت رو حس میکنم که در این تعلیمگاه با دخترهایی که مثال با ما گویا فرزند حساب میخورن، ما با اینها باز با تعلیم میگیریم. دخترام میگم بخونن، یگان عالم یگان شوند، میگم کارگر شوند. مثال چی خوش داری دخترها چی کارگر شوند؟ این دخترای مالی ماینمی یگان چی. برگگول قنبر و 2 فرزندش دختر است. او نمیخواد که دخترانش به مثل او از تحصیل دور مانند.